چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم ترک کلوزینگ آرگومنتس از یانگ تاک که با موزیک ویدیوش جدیدن لیک شده رو تحلیل و ترجمه کنیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ترک. این ترک تو اوج حواشی یانگ تاک بعد از پخش شدن اعترافاتش از زندان اومد. مثل اینکه اومده چند تا از رپرهای لیبل خودش هم دیس کرده. بریم با هم دیگه ببینیم چه جوریاست. کلوزینگ آرگومنتس به معنی مخلص کلامه یا تموم کردن بحثاست. بیت این ترک رو ویزی، ساوثساید، اسمت سرتیفاید و تاروس زدن. به به. پرودوسراشون تو نوشتن شعرش هم کمک کردن. یه یعنی آره. میگه ببین نمیتونی هیچ نگاهی رو با من مقایسه کنی. داداش میدونی میری چی میگم؟ میگه این سیاه‌پوستا دارن مثل موش وسط این خراب شده رفتار میکنن. میفهمی چی میگم؟ میگه آره نگاه، من کاری که کردم رو کردم. یعنی کاری که درست بود انجام دادم. میگه تمام تلاشمو کردم تا به برادرم کمک کنم از وضعیتی که توش بود بیرون بیاد. نگاه دیگه نگاه رو نمیگیم دیگه، همتون معنیشو میدونید. میگه پشیمون نیستم ازش، حقیقت داره. اسپایدر به معنی عنکبوته، یکی از لقبای یانگ تاگ که جدیدن بهش هم لقب اسپایدر رت رو دادن که یعنی عنکبوت آدم فروش. میگه ولی اشتباه نگیر داداش، گن نزنی داداش. میگه هیچ موشی تو وجودم نیست پسر. میگه ترجیح میدم بمیرم تا اینکه از یه نگاه خبر بدم. جدی میگم. میگه تنها چیزی که پشیمونم اینه که تو زندگیم با شما احمقای لعنتی و پوفیوزا طرف شدم. شما چاقالا. برو بعد میگه داداش لعنت به همتون. پوسیز یعنی ترسوها دیگه، ترسوها چاقالا. این اینترو ترکه. میگه یه فرق بزرگ بین من و شماست. میگه شما آدما رو نشون میدید و میگید اونا جرم رو مرتکب شدن. میگه من گفتم اون نکرده، فهمیدی؟ اسپایدر. آره اسپایدر. بریم ورس. این ترک کلا یه ورس داره ولی طولانیه. بابا چه ترکی، چه بیتی. ویزی و ساوثساید بیان دیگه ترک کامل خفن میشه. میگه مثل پستچی میام جلو خونت نگاه، فرار کن در رو. اینجا فکر کنم دوباره داره به کانا میگه و به همه کسایی که رد خطابش کردن. میگه به همه چی شلیک کردن، حتی به سطل آشغالا. چقدر میگه نگاه. میگه ای پشت سر هم این کارا رو تکرار کردن. بک تو بک به دیس و دیس بازی دو تا رپر هم میگن که ای پشت سر هم به هم دیگه دیس میدن. میگه لطفاً به صندوق پست شلیک نکن، موضوعش فدرالیه نگاه. میگه یه جت بزرگ رو توی کلیرپورت نگه می‌دارم رفیق. کلیرپورت هم یه جاییه که هواپیما رو داخلش نگه می‌دارن. میگه کفشام کثیفه، لیوانم کثیفه، هر دو گلی هستن رفیق. منظورش اینه که من سختی کشیدم و از صفر به اینجا رسیدم و شرایط باطلاقم بودم. همین شرایط فعلیشو داره میگه فکر کنم. چه چینایی داره، چین وایسل انداخته. میگه من تو خونه قایم شدم، اونا میخوام به پسرمو چلیک کنن رفیق. میگه برادرم به جای من زندگی میکنه، این عشق رفیق. میگه چاقال توی بچه کشتی، این حرکت نیست. منظورش حرکت رو به جلو و پیشرفته. دوباره میگه ترسوی چاقال، داری تلاش میکنی تغییر کنی؟ باشه کشیش، مثلا الان داری تلاش میکنی. خیلی باحال رپ میکنن اینا. میگه روی کفشات لکه TSS هست، اون جوزپه ها. منظورش کفشای برند جوزپه است. اسلایم هم لقب خودشه دیگه. یه وقتی اونا رفتن شلیک کردی، این اصلا هیچ وقت اتفاق نیفتاده. اینو به کسایی میگه که میگن ما زدیم یه نفر کشتیم و ما آدم کش و قاتلیم. اینجاش یه خورده مثبت 18 میگه آره تا وقتی شورتش برعکس شد اونو لخ کن. میگه برادرم آزاد کن تا همه چیز برعکس بشه. اینجا میتونه به داستان خودش و گانا اشاره داشته باشه. میگه اون موقع گانا میتونست به من کمک کنه که منم آزاد بشم.
میگه میخوای یه قدمی برداری یا یکی رو لو بدی. این حرکت برعکسه. میگه قبل اینکه یه دختر رو بکنی خرید کنی. این حرکت برعکسه، یعنی برعکسش درسته. میگه در مورد چیزایی که داری دروغ بگی. این حرکت برعکسش درسته. میگه 10 تا فشنگ روی تفنگ. این حرکت برعکسه. میگه اگه کسی با این چیزا بازی کنه اونا رو نمیکشن. میگه من بهشون میگفتم من فقط یه رپر نیستم چاقال حرومزاده. میگه من با هیچ رپری مشکل ندارم و نمیخوام داشته باشم. میگه اسبا توی لامبورگینی چی شد؟ یه دختره رپوش کردم من استادشم. در سرویس. یه پوست سمور روی پاهاشه آلاسکاست. سپایدر هم که سپایدر. یه آره من از منطقه 3 ام ولی کارایی میکنم که بقیه نگاه انجام نمیدن. میگه من یه سگ بزرگم با چیزها و کارهای خودم. منظور از سگ آدم بزرگی بودنه ولی از تهدیدهای رپرهای دیگه هم خوشم میاد. What the fuck؟ گفت گانا رته. رت یعنی آدم فروش. گانا رته. یکگادی رته که یکی از اعضای لیبلشه. گانا هم قبلا عضو لیبلش بود. اسلاگ رته. وودی رته. لیل وودی. داستان حواشی اخیر یانگ تاگ رو تو ویدیو قبلی بررسی کردم. لینکش رو زیر این ویدیو میذارم. پیشنهاد میکنم اونو حتما ببینید. What the fuck؟ اوباما رو چرا دیس میکنی؟ گاهیدمت. رئیس جمهور سابق آمریکا اوباما رو هم دیس کرد. در سرویس. میگه گور بابای اون نیگا اوباما. میگه اون هنوز از مادر بچه‌ش عصبانیه. شادی به دخترها و زنا میگن داخل رپ. میگه این زندگی خلافکارانه است دختر. مطمئن شو تفنگ تو زمین گذاشتی. با دخترام مگه بیف داری آخه؟ یه جورایی داره تیکه به بقیه رپرها و رقیباش هم میندازه. میگه اونا انقدر ترسوان که اونا رو به دختر نسبت میده. انگار که داره با دخترها صحبت میکنه. میگه دیکی اوکی لعنتی اون همجنسگراست. دیکی نمیدونم کیه. استپینگ یا قدم برداشتن یه اصطلاح تو رپ. وقتی یه نفر میگه I'm stepping یعنی فقط حرف نمیزنه و اهل عمله. مخصوصا در مورد اسلحه درگیری یا انتقام. میگه میتونم بگم دارم پیش میرم ولی این کلیشه‌ایه. دوباره تیکه به گانا انداخت. میگه نگاه فکر میکردن منو ترک کردن چی شد؟ بعد ما پرونده رو بردیم. منظورش اینه که گانا فکر میکرد ما حبس ابد میخوریم و تا ابد تو زندان میمونیم ولی ما پرونده رو بردیم و آزاد شدیم. منظورش اینه که گانا حرکت اشتباهی انجام داد. اینجا داگی همون داگ رفیق صمیمیشون رو میگن. میگه داشتی توی عوضی حرومزاده‌ای چاقال. دوباره داره خطاب به گانا میگه دیگه و همه کسایی که بهش خیانت کردن. میگه اگه تو دوقلوی یه نگاه بودی اونا سعی میکردن بچه‌هات رو له کنن. ترس توی چاقال. یعنی تونیمان سوش میگه پسی پسی پسی. یه ترسو چاقال ترسو. اگه یه نگاه مثل رفیقم منو میکشت خدا بعد یه شانس دیگه بهم میداد. یه اونا به 14 تا نگاه شلیک کردن فقط $300,000 خرج داشت. اینجا داره میگه من آدم کش استخدام میکنم خودم نمیرم کسی رو بکشم. یه الان تمام این پولا رو من دارم. میگه واسه نگهداری این پولا تقریبا 3 تا شلوار لازم دارم. لعنتی. یه من نمیخوام با کسی بیف کنم. حالا یا منظورش تو خیابونه یا توی رپ. ترجیح میدم سرزرب جواب بدم. یه من دنبال جا پارک نمیگردم. ترجیح میدم بچرخم و ادامه بدم. I'm spinning. اگه یکی از رفیقامو بکشی لعنتی ترجیح میدم هیچ وقت تموم نشه. منظورش اینه که اگه یکی از رفیقامو بکشی دخلت اومده. اگه رفیقت دست بخوره میایم انتقام میگیریم و رفیق صمیمیتو میکشیم. یه خرجش واسه من 1 سنت هم نمیشه. یه از پنجره روز رویس هم میپرم بیرون انگار که از دیدن ستاره‌اش خسته شدم. سقف روز رویس پر ستاره است. یه رفتم هلیکت بخرم. از این همه ماشینای خارجی خسته شدم. هلیکت بکنم هلیکوپتر رو میگه. یه اون دختره یه دختر دیگر سیلی زد انگار که از همه این زنا خستم. یه به وکیلم گفتم
گفتم این پروسه رو سریع کن، از همه این اتهامات خسته شدم. آیت یعنی alright. این کاکاسیای عصبیه که من برای وکیلش پول نمیدم، خودش درست میشه. نمیدونم کیو میگه. یه با رئیس زندان معامله کردم، نیازی به نامه هوایی ندارم. یا خودت داری میگی رتی دیگه، خودت داری میگی آدم فروشی کردی. معامله‌ای تو زندانم تو آمریکا اکثرا اینجوریه که تو یه نفر رو میفروشی، میگی آقا یارو گناهکاره، شهادت میدی، بعد میای بیرون. میگه من میتونم تو هر خیابونی راه برم. واتم یعنی چی دیگه؟ لعنتی، نیاز به دوچرخه هم ندارم. میگه انگشتر خریدم و حکاکی کردم، همسرم رو پیدا کردم. ماریا د ساینتیست. اینجا هم پانچو بالی انداخت. اینجا میگه تاگا مین لافلر. مین لافلر لقب گوچی مینه، اونم هم گنگستر هم رپر، داره خودشو به اون تشبیه میکنه. میگه من بیشتر از موهای سرم جنده داشتم. اینو خطاب به دختره داره میگه. عزیزم چه تیکه باحالی انداخت. میگه امیدوارم هر موشی بره اردو و توسط یه خرس خورده بشه. اینجوری باشه خودت هم باید بری خورده بشی. یارو چقدر شبیه گاناست. اوه اینجا یه پتیشه به حال خودش رو صحبت میکنه. میگه آبامو پاشیدم رو صورت دختره، اونم مثل یه کرم تمیزش کرد. دهنت سرویس. واسه خودش گفتن اینا راحته، ولی ما میخوایم ترجمه کنیم برای فرهنگ ایران مشکل داره. یا آخرین روز دادگاه هم مثل بازی جرأت حقیقت بود. بابا بیت سویچ شد و اسلو شد. میگه ما روی شعله کم قرار داریم، یعنی کارمون عقب انداختیم. یه چاقال من از سنگرا بیرون اومدم و یه زن خوش هیکل دارم. ماما به دوست دختراشون هم میگن اینا. ما فقط به مادرامون میگیم ما. میگه قبل از اینکه گواهینامه داشته باشم با ماشینای خارجی رانندگی میکردم. میگه ماشین فراریه یه سوت داره مثل بازی فوتبالاره. یه سعی کردم به دختره بگم نره، منو ترک نکنه، ولی الان تو تخت من تنهاست. یه رفیقم به خاطر یه دختر معامله کرد، منظورش آزادیشه. یانگ تاک مدعی شده بود که گانا به خاطر یه دختر اونا رو فروخته. میگه من هر چیزی که لازم داشتن رو بهشون دادم. اینجا یانگ تاک هم مثل دریک ملودیک عاشقانه میخونه، بشه اون هوس کس کرد. میگه شبا با گریه به خواب میرم. معلومه داره خطاب به دختر میخونه. میگه باید بیدار شم و ملافه‌هامو عوض کنم. احساساتم خیلی راحت نشون میدم. میگه اون داد میزنه من آزاد کن تا وقتی آزاد شم. منظورشون رابطه جنسیشونه. فریک به یه جنده هم میگن. میگه چجوری من از یه دختر جنده بیشتر عشق میگیرم. خودش داره تعجب میکنه. تو از نگاهایی که با هم تو خیابونا بزرگ شدن. حقیقت دیگه. یه بعضی از ماشینام دزدیده شدن، کل مجموعم رو خراب کردن. میگه ولی خوب میشم، شما خوابم رو خراب نمیکنین. یه دوست دخترت با بازیکنای بسکتبال بوده، انگار که تو تیم نیستی. توین به دوقلو میگن، حالا اینجا میگه داداش دوقلو منظورش. میگه انگار که تو سال 2013 100 امتیازی نزدی. کنم منظورش بسکتباله. یه کارهای جدید تو همه رویات به رده بالا رسیدن. میگه به رویات رسیدی داداش. بکنم همه اینا رو داره به گانا میگه. میگه کفشام نوان ولی خودم یه جورایی هنوز کج و خمیدم. خیلی باحاله. نشست اینجا معلوم نی. چیناش آدمو میبره. روز رایس بین. میگه داره خمیازه میکشه بره بخوابه. بابا کمتر مواد بزنیم. بیتو ریورس کرد. یه لحظه فکر کنم عکس گانا بود. بزنیم. آره شبیش.
و تمام. اینم از ترجمه ترک یانگ تاگ. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. نظراتتون حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. از کانال خودتون حمایت کنید تا ویدیوهای بهتری بسازیم. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.